سلام، سلام به شما عزیزان، هر کجای که هستید، در شمال، جنوب، شرق، غرب ایران و هر کجای جهان، هر کجای دیگر این جهان که به تماشای تفسیر خبر نشسته اید. مطمئن هستم آماده می شوید برای 13 بدر، مراسم سنتی آیین ایرانی 13 بدر، در صورت امکان در هوایی خوش، که امیدواریم هر جا که هستید هوایی خوش باشه و چمنی سرسبز و گلی خوشبو. آخرین روز پیش از 13 بدر رو، آخرین روز از ایام نوروزی رو عملا میگذرونیم و باز برای شما آرزوی سالی خوش داریم در روزهایی که در پیش هست و سالهایی خوشتر. نگاهی میاندازیم به آنچه که در عرصه داخل ایران میگذرد، به عرصه اقتصادی، به سرانجام پرونده های فساد مالی در ایران، در جمهوری اسلامی، چرا همچنان این پرونده ها مسکوت مانده است؟ آیا رهبری جمهوری اسلامی از این پرونده ها و روند فساد در جمهوری اسلامی بی اطلاع است؟ ارتباط فساد مالی و برنامه اتمی جمهوری اسلامی، آیا گروهی در حکومت ایران در ارتباط با تحریم های اقتصادی دارای منافع بسیارند و از همین سبب مانع از به نتیجه رسیدن مذاکرات اتمی می شوند؟ و گزارش عفو بین الملل درباره افزایش تعداد اعدام ها در ایران. با من و شما هستند در این شماره از تفسیر خبر آقای بیژن صفصری، مدیر و سردبیر نشریه ایران مهر در واشنگتن، و آقای امیر حسین موحدی، فعال سیاسی، باز هم در واشنگتن، واشنگتن آفتابی، در ساعت 1 بعد از ظهر با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای صفصری سلام به شما. سلام از بنده است و همینطور به شما سلام آقای امیر حسین موحدی و خجستباد نوروز. من هم سلام و درود عرض می کنم خدمت شما جناب آقای چالنگی گرامی، آقای صفصری و همه بینندگان گرامی تلویزیون ایران فردا در اکسانگات جهان، به خصوص در خانه پدری، و سال نو رو هم خدمت شما و هم میهنان گرامی تبریک عرض میکنم. با سپاس. و همینطور خجستباد سال نو به آقای بیژن صفصری گرامی. من هم متقابلا سال نو رو به شما و بینندگان محترم تلویزیون ایران فردا تبریک عرض میکنم. امیدوارم که سال پیش رو سال پر از موفقیت همراه با آزادی برای ملت ایران. آقای صفصری عزیز، شماره ویژه نوروزی مجله ایران مهر و هفته نامه ایران مهر شماره بسیار پرباری بود. واقعا تبریکی است برای شما و همکارانتون در ایران مهر. در باشم خیلی ممنون. تمنم. آقای صفصری عزیز، مذاکرات اتمی همچنان در لوزان سوئیس در جریان هست. در همین دقایق و این که ما صحبت میکنیم
و امیدواریم به نتیجه‌ای در جهت مساله و منافع مردم ایران و ایران برسه بدون هیچ تردید. اما بسیاری بر این اعتقاد و باور هستند که در ایران حکومت ایران هستند گروهی که نفع و زینف هستند در اینکه این وضعیتی که هست ادامه پیدا کنه، بحران بر سر مسئله اتمی جمهوری اسلامی، چرا که از این بابت زینف هستند، حتی از بابت تحریم ها انحصارهای اقتصادی در دستشون است. این نظر تا چند اندازه واقع بینانه است و بازتاب واقعیت در ایران؟ عرضم به حضورتون که اون چیزی که الان در رابطه با مذاکرات اتمی در بین مردم ما جریان داره، یعنی حاصل این قضیه رو منتظر هستن، یک بلا تکلیفی برای برخی از فعالین حقوق بشر هم به وجود آورد. به این معنا که از یک طرف اگر این توافق رو بخواهیم باش مخالفت بکنیم، میبینیم که خب تبعات این توافق بخشیش حداقلش این هستش که ملت ایران بابت برخی از مسائل تحریم به صلاح از زیر فشار در میاد. اما نگرانی های دیگه ای که باعث میشه که به این توافق هیچ دل نبندیم و هیچ منشأ خیر برای ملت ندونیم، همین به صلاح به قدرت رسیدن بیشتر چپاولگرانی هستش که با رسیدن پولهای تحریم شده ای که بعد از توافق احتمالاً آزاد خواهد شد و ملت باز هم به اصطلاح شاهد دزدی‌ها و چپاول همین گروه غارتگری هستند که امروز بر مسند قدرت تو کشورمون نشستن. بزرگترین و عمده‌ترین دغدغه تمام فعالین حقوق بشر در واقع این است که این توافق چقدر میتونه برای ملت ایران مؤثر باشه. یک تحلیلی وجود داره آقای چالنگی که در هر دو صورت ایران به اصطلاح برنده هستش، حداقل به این معنا که در منطقه ایران میتونه ادعا بکنه که من تنها کشوری هستم که به اصطلاح فعالیت های هسته این از نوع به اصطلاح ساختاری هستش. بله اسرائیل هم داره، اون فقط یک سری کلاهک آماده شلیک داره، اما به عنوان یک کشوری که زیربنایی دارای سلاح هسته ای خواهد شد ایران خواهد. از یک طرف مشروعیت نظام بین جامعه بین المللی محکم خواهد شد و همین میتونه مستمسکی باشه برای سرکوب ملت که بگوید که همین امریکایی که بر فرض محال حاضر نبود حتی یک آبشار سانتریفیوژ در ایران وجود داشته باشه، امروز حداقل به 6000 سانتریفیوژ رضایت داده و این یعنی مشروعیت من، این یعنی قدرت من در منطقه. بنابراین مسئله حقوق بشر سوای مسائلی که دغدغه جامعه فعالین حقوق بشر هستش، اینجا یک رنگ دیگه ای میگیره. همینطور که شما اول برنامه اعلام کردید در رابطه با اعلامیه سازمان عفو بین الملل، نه تنها تو این جریان مذاکرات یا حداقل از آمدن آقای روحانی بر سر قدرت هیچ چیزی از بابت به اصطلاح حقوق بشر تغییر نکرده در ایران، بلکه تشدید هم یافته و تنها دلیلش هم همین هستش که هیچ ساکت باشید، ما داریم درباره مذاکرات مهم که 12 ساله داره ادامه پیدا میکنه صحبت میکنیم. به هر حال چیزی که مهم هستش هیچ آینده و هیچ نمای خوبی از مذاکرات هسته‌ای برای ملت ایران، حداقل گروهی از تحلیلگرانی که دغدغه حقوق بشری هم دارند،
وجود نداره. بسیار. آقای موحدی شما در این زمینه چه تفسیر و نظری دارید؟ جناب چالنگی، جمهوری اسلامی همواره از دو مقوله حقوق بشر و بلندپروازی های هسته‌ای به شکلی استفاده کرده که هرگاه وضعیت حقوق خواسته که در زمینه فعالیت های هسته‌ای ذهن جامعه جهانی رو منحرف کنه، به نقض فاحش حقوق بشر در ایران سرعت بخشیده، بیشتر کرده نقض حقوق بشر رو و در پوشش اون فعالیت های هسته‌ای خودش رو بیشتر زیاد کرده و برعکس، هر زمانی که خواسته در داخل سرکوب رو بیشتر کنه نشان داده که فعالیت های هسته‌ایش بیشتر شده، این نمایش رو از خودش ارائه داده تا بتونه تحت پوشش فعالیت های هسته‌ای به سرکوب در داخل ادامه بده. برخلاف نظر جناب آقای صفدری، البته اگر من درست متوجه شده باشم که ایشون فرمودن، ایران در هر دو صورت یک مسیر برد رو طی میکنه، من معتقد هستم که ایران یک بازی دو سر باخت رو شروع کرده و هم نگران توافق هسته‌ای و پیامدهای اون هست و هم نگران عدم توافق هسته‌ای و پیامدهای اون هست. یعنی آقای من ناچارم اینجا اشاره کنم که نظر آقای صفدری نبود. آقای صفدری گفت گروهی معتقد هستن که چنین هست، گروهی در ایران. درست آقای صفدری یا؟ بله. نظر خودشون نبود، نقل قول میگردن که گویی در حکومت ایران چون این نظری دارن و در نقد این نظر ایشون صحبت کردن. بفرم. بله، من هم عرض کردم اگر درست متوجه شده باشم و بسیار سپاسگزارم که این تذکر رو دادید که این نظر نقل قول بود که آقای صفدری بیان فرمودن. در هر صورت جمهوری اسلامی این مسیر دو سرباخت رو طی میکنه، یعنی بلند پروازی های هسته‌ای جمهوری اسلامی به نقطه ای رسیده که علاوه بر اعتماد در خارج رو از دست داده، در داخل کشور هم با بحران های عظیم اقتصادی روبرو شده و هم نگران اینه که مبادا به توافقی نرسیم و به قول آقای صفدری اون مقدار پولی که قرار رفع بلاک بشه و تحریم ها لغو بشه تا جیب آقازاده ها دوباره پر بشه اون به دستشون نرسه، و از اون طرف هم نگران این قضیه هستن که توافقی حاصل بشه و نتونن پیامدهاشو کنترل کنن. جمهوری اسلامی علاوه بر این که یک ائتلاف قدرتمند کشورهای غربی رو پیش روی خودش میبینه، به قدری در قضیه سیاستهای خارجی دچار اشتباه شده که علاوه بر ائتلاف کشورهای غربی با یک ائتلاف قدرتمند جدید کشورهای عربی و به اضافه پاکستان و ترکیه در منطقه روبرو شده که شرایط رو برای جمهوری اسلامی دشوارتر از پیش خواهد کرد. خب آقای صفدری، آقای موحدی برای این تفسیر و نظر هست که جمهوری اسلامی در سیاست خارجیش مرتکب اشتباه شده، از دیدگاه تهران نظر مخالف است، به این معنی که حکومت ایران هیچ نوع اشکالی برای خودش نمیبینه بلکه پیروزی برای خودش میبینه. پنهان نکردن که در صدد صدور انقلاب، در صدد بیداری و گسترش به اصطلاح اسلام به معنی آنچه که در تهران اندیشیده میشه هستن و بسیاری هم تایید کردن. الان نفوذ جمهوری اسلامی در منطقه از بغداد گرفته تا یمن گرفته تا لبنان و سوریه هست، چه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و چه بسیاری از رهبران عرب از جمله پادشاه اردن و همینطور سعود الفیصل وزیر خارجه عربستان سعودی. این سیاست اگر موفقیت برای حکومت ایران هست، آیا برای مردم ایران هست و برای کشور ایران؟
ارزم موضوعتون، من توی بخش اول عرایزم خدمتتون عرض کردم این روال 12 سال مذاکره امروز به جایی رسیده که واقعیت امر در واقع جام زهر نوشیدنه، ولی این جام زهر رو چنان هدایت دارن میکنن و کردند که برای ملت اینطور القا بشه که به یک پیروزی بزرگ دست میابن. شما ببینید در کنار این مذاکرات مداخلاتی که ایران داره در کشورهای همسایه میکنه، به نظرم خیلی از تحلیلگران برای تبعات بعد از این توافق هست. به این معنا که شما الان نگاه بکنید که مثلا برای رفع به اصطلاح دفع داعش یک سردار سپاهی که تا دیروز معلوم نبود کجا بود و حالا کجا بود که اینقدر گنده نبود، در حد و اندازه و قواره پهلوانان اساطیری ما جلوگر میشن در بین مردم، آقای سردار سلیمانی، قاسم سلیمانی. بعد تعریف و تمجیدهایی که از این آقا داره میشه، همه اینا نشان دهنده خوی خصلت نظام جمهوری اسلامیه. حتی شما در گزارشات میبینید که مثلا گروه که تحت نفوذ تحت هدایت سردار سلیمانی هستن، حتی سنی ها رو سر بریدن. آیا ما ایرانی ها این چنین هستیم؟ این از این. همونطور که باز تکرار میکنم، تبعات مذاکرات، نتیجه مذاکرات که برنده شدن اگر باشه برای جمهوری اسلامی، این به اصطلاح میخ محکمی برای نظام خواهد بود، برای ستمگری بیشترش در بین مردم. از بابت سیاست‌های خارجی هم دیگه خدا رو بنده نخواهد. شما ببینید که چرا الان توافقات مذاکرات که الان در ژنو در حال لوزان داره پیش میره، چرا به نتیجه نهایی نمیرسه؟ شما جزئیات اینو اگر برید نگاه بکنید، جزئیاتی هستش که در واقع بنا و بند و بستش به بقای نظام بستگی داره. در واقع چیزی نیستش که منافع ملی در نظر گرفته شده باشه بخوان روش بحث و جدل بکنم، بلکه همه دلنگرانی های مذاکره کنندگان از سوی ایران مسائلی است که حفظ و بقای نظام رو تضمین کنه، نه اینکه آسایش، امنیت ملی و منافع ملی ایران رو تضمین میکنه. مثل شما باز میبینید که بین خود مذاکره کنندگان، یعنی بین گروه امریکا و ایران، یک درد مشترکی هم وجود داره. یعنی بعد از این قضایا یا در همزمان با این قضایا، این گروه باید از آقای خامنه ای اجازه اوکی آخر بگیره و آقای اوباما هم باید در مجلس در کنگره امریکا نظر کنگره رو جلب بکنه. بنابراین میخوام بهتون بگم وقایع چنان دست به دست هم داده که عاملان ظلم و ستم در جمهوری اسلامی به خوبی دارن از این موقعیت استفاده میکنن. همینطور که دوست عزیز من فرمودن، بله دو سر باخت هست، ولی دو سر باختی که شرایط جمهوری اسلامی رو هیچ گونه تغییر نخواهد داد، مگر اینکه این توافق به هیچ صورت انجام نگیره. بله باز هم ما برمیگردیم به دغدغه ها و دلواپسی های حمله نظامی به ایران، اما نظام جمهوری اسلامی با همه دست پس زدن ها، پا پیش کشیدن ها، به هر قیمتی به این توافق خواهد رسید. یعنی مایل هست که برسه. اما پرسش این هست، آقای سفسنجانی خیلی کوتاه بفرمایید، چون آقای موحدی اشاره کرد، سیاست خارجی یا دست کم منطقه جمهوری اسلامی رو شما، ایشون گفتن که در مساله ایران نیست، آیا چون این سیاستی شما چطور میبینید؟ اگر همسو هست، آیا همسو هست مساله حکومت ایران و مردم ایران در سیاست منطقه جمهوری اسلامی یا سیاست بین المللی جمهوری اسلامی؟
اینو خیلی کوتاه بفرمایید، ممنون میشم. چون ارزم حضورتون، من خدمت رو عرض کردم شرایط امروز فعالین حقوق بشر رو در یک گازانبری قرار داده که اگر بگوییم به نفع ملت ایران نیست، خب میبینیم که خب تحریما رو بر میدارن، به هر حال یک اثراتی خواهد داشت هرچند کوتاه مدت. اگر بگوییم به نفع ملت ایران است، میبینیم که این بقای نظام رو تضمین میکنه و پولها و فروش نفت بیشتر و چپاولهای بیشتری رو. بنابراین تنها نظری که میتوان در این قضیه داد، امیدوار باشیم که مردم از این فرصت بتونن استفاده کنن برای احقاق حقشون. آقای موحدی اشاره کرده به سیاست خارجی جمهوری اسلامی که در جهت منافع ایران و مردم ایران نیست. چرا؟ در حالی که جمهوری اسلامی به گفته اسرائیل، اشاره کردم، و همینطور برخی از رهبران عرب در 4 پایتخت منطقه دارای نفوذ است و پنهان نکردن که در صدد صدور انقلاب بودند از 23 بهمن ماه تا به امروز، و الان رسیدن به اونجا که این انقلاب رو صادر کردن. اشکال کار کجاست و چرا همسو نیست با منافع مردم ایران؟ جناب چالنگی، اگر اقدامات هیتلر و آلمان نازی همسو با منافع مردم آلمان بوده باشه، اون وقت اقدامات توسعه طلبانه و مداخله جویانه جمهوری اسلامی هم رو میشه در این راستا تعریف کرد و اون رو در راستای منافع مردم ایران تلقی کرد. اما این اقدامات و دخالت‌های جمهوری اسلامی، دخالت‌های منفی و مخرب جمهوری اسلامی در لبنان، سوریه، عراق و یمن و دیگر کشورهای جهان سبب شده که همه به وضوح می‌بینیم که یک ائتلاف قدرتمندی علیه جمهوری اسلامی شکل گرفت، که این قضیه در نهایت نه تنها دولت جمهوری اسلامی رو در تنگنا قرار خواهد داد، بلکه مردم ایران هم در بلند مدت و در بود روابطی که با کشورهای حاشیه خلیج فارس دارند میتونن متضرر بشن و اعتبار و حیثیت ایران به طور کلی در بین کشورهای منطقه و آنچه که روابط بین الملل میگن به زیر سوال رفته و این مشخصه که به نفع منافع مردم ایران نیست. جمهوری اسلامی آنقدر روی این دخالت‌های خارجی در کشورهای حاشیه خلیج فارس، به خصوص در کشورهای عربی نظیر یمن، پای فشرده، انگار مانند فشاری که بر روی یک فنر اومده باشه، حتی اگر کوتاه بیاد و کم شدن اندکی فشار برای جمهوری اسلامی غیر قابل کنترل خواهد بود و زیانهای اون رو در آینده نزدیک خواهیم دید. میگیریم تفسیر خبر رو با خبرهای دیگه، با تفسیر اخبار دیگه در ارتباط با آنچه که در عرصه اقتصادی در ایران میگذره. چرا هنوز سرنوشت پرونده های فساد مالی در جمهوری اسلامی روشن نیست؟ برخی تعبیر میکنند برای مردم چندان تفاوتی نمیکنه، برای اکثریت مردم. و حکومت ایران نیز دستی مستقیم در فسادهای مالی فردی داره، مثل بابک زنجانی و بقیه. و از طرف دیگه پرونده مربوط به اسید پاشی در اصفهان، چرا هنوز خبری در این زمینه نیست؟ چه کسانی چون کردن و بر سر دختران اصفهانی چه کسانی به روی آنها اسید پاشیدن؟ در افغانستان کسانی که فرخنده رو به قتل رسوندند مشخص شدند
و شناسایی شدند، اما در ایران همچنان از اسید پاشان اصفهانی خبری نیست. پی میگیریم تفسیر خبر رو در گفتگو با آقای بیژن صفصری و امیر حسین موحدی. تا لحظاتی دیگر. خب من گفتم آقای امیر حسین موحدی، آقای امین موحدی هستن با ما، برادر دیگه ایشون آقای امیر حسین موحدی هستن که در ایران هستن. هرچه هستن به سلامت باشن و تمام اصحاب دیگری که برنامه ما رو میبینن، شما عزیزان نیز در هر کجا که هستید برای خوشی رو داشته باشید در آستانه 13. آقای صفصری عزیز، این پرونده های فساد مالی چون یک زمانی مثل این نهنگ های پیکر میان از آب بیرون و لحظاتی دیده میشن و بعد به زیر آب میرن و دیگه دیده نمیشن، خبری از اونها نیست. چه کسانی پرده پوش یا پرده دار فساد مالی هستن؟ عرضم حضورتون، یک زمانی بودش که آقای شهرام جزائری نامی یک دفعه عنوان یک متخلص، یک به اصطلاح برهم زدن نظام اقتصادی ایران، برای اولین بار اسمش که در اومد، پیگیری‌های اون زمان که نسبت به امروز یک مقدار برای رسانه‌ها آزادتر بود، مردم فهمیدن که از نمایندگان مجلس تا بیت رهبرین شهرام جزاری جوان، تاجر جوان، رشوه داده و حتی خبرها بود که گروهی از مجلسی‌ها رو به دبی برده بود و با کیف‌های سامسونت پر از سوغات و پول برگردونده بود. قبح قضیه از همون زمان ریخت که تمام نمایندگان مجلس ما به نحوی از یک تاجر معمولی جوانی که از بستنی فروشی گویا رسیده بود به اون ثروت، پول گرفته شده و از اون تاریخ در جامعه ایران انگار این یک چیز عادی شده. به همین دلیل هم چپاولگران و دزدان به اصطلاح حکومتی از این موقعیت به نحو احسن استفاده کردن و شما میبینید از اون تاریخ به بعد ما سیل رقم های نجومی که در تاریخ حتی هیچ کشوری وجود نداره، این چنین دزدی آشکار داره ادامه پیدا میکنه. از قضا امروزه حتی بین این اختلاس ها یک گروهی هم هستن که حالا به هر صورتی کار درست دارن انجام میدن، به دلیل ندادن رشوه به آقایون بر سر قدرت، از قوه قضاییه گرفته تا بیت رهبری، اینا رو دیگه دارن با عنوان اختلاسگر، نمیدونم تهدید کننده اقتصاد کشور قلمداد میکنن و خیلی ها رو دارن تو این قضیه حقشون رو ناحق میکنن و ثروتشون رو، حالا هرچی که دارن، یارو از زمان شاه ابا اجدادیش یک کارخونه ای بوده، اینا حالا به هر صورتی یک جایی رسونده، چون نمیتونه نداده رشوه، دارن اونا رو هم پایمال میکنن. شما نگاه بکنید در قضیه سال گذشته این اختلاس ها بزرگترینش آقای مرتضوی بود، قاضی دادگاه مطبوعات. کجا رسید پرونده ایشون؟ ایشون الان داره چی کار میکنه؟ توجه میفرمید؟ اینی که آقای اژه‌ای هر چند وقت یک بار بیاد چند نفر رو معرفی کنه، بعد هم بگوید که فعلا اسم اینا رو نمیتونیم بگیم ولی همه عالم و آدم هم میدونن کیا هستن و نمیتونه قوه قضایی اینا رو بازداشت بکنه، به خاطر اینکه همه اینا بدون پشتوانه از شخص بیت رهبری، خدا آقای رئیس دفترش آقای خامنه‌ای که در واقع
دلال رهبری هستن گرفته تا نمایندگان جیرخار مجلس، به همه اینا پول و رشوه داده شده، وگرنه هیچ اختلاسی در مملکت جمهوری اسلامی صورت نمیگیره مگر اینکه شما به پشتوانه یکی از اصحاب حلقه قدرت وصل شده باشید. آقای موردی، تو چند از این نظر باستا به واقعیت هست؟ اون چی که آقای سفسری گفت، من کاملا با فرمایشات آقای سفتری موافق هستم. ببینید جناب چالنگی، قضیه بسیار روشنه. مثلا در مورد نمایندگان مجلس، یک نماینده مجلس نمیاد مثلا برای انتخاب شدن در مجلس شورای اسلامی حدود 200 میلیون 300 میلیون تومان خرج کنه که بیاد مثلا ماهی 3 میلیون تومان حقوق بگیره. این اصلا یه کاملا غیر منطقیه، مگر اینکه اینها سودهای سرشاری از لابی هایی که دریافت میکنن در مجلس به دست میارن، و اصل این قضیه که این 300 میلیون رو از کجا میارن برای تبلیغات انتخاباتی، این هم خودش یک جای بحثیه. بله اگر میل به خدمت باشه، یعنی بگن آقا ما اصلا نمون حقوق مجلس هم نمیخوایم، با نون و پیاز و حتی پیاز هم نبودم طوری نون خالی میخوریم، میخوایم خدمت کنیم به مردم. خب برای خدمت کردن راه های مختلفی هست. چرا تشریف میارن در مجلس خدمت کنن؟ میتونن برن در شهرداری استخدام بشن، راننده تاکسی بشن و جاهای مختلفی خدمت کنن. چرا یک راست مجلس رو انتخاب میکنن که بیان اونجا خدمت کنن؟ جا میچنن میدونن صندلی های نرمی داره برد بفرمید. ولی آقای داشتید میگفتید این فساد اومد، به نظر شما این نظر تا چند روزه درسته؟ چون رهبری جمهوری اسلامی خیلی از اطرافیان، به خصوص اکنافیان، حالا اطرافیان به جای خود میگن که ایشون آدمی است که نون و ماستی میخوره و مخارج زیادی نداره، اما یه دم خروس کوچیکی هست اون بغل که رویتر این دم خروس رو حدود 95 میلیارد دلار ارزیابی کرده، بلندی این دم خروس رو زیر نگین ایشون هست. همه اینا هست، بابک زنجانی هست، مرتضوی هست، بقیه هست. اما این پرسش هست از شما که یک، آیا واقعا رهبری از این همه پرونده فساد مالی در همشون دست داره؟ یک. دو، و بعد ایران تنها کشوری است که از چنگای میان میگن آقا 3 میلیارد دزدیده شده، 2 میلیارد دزدیده شده، 1 میلیارد فلان شده، اینقدر اونجا در توی سرکان مثلا به دلار نمیدونم چندین میلیون دلار حیف و میل شده از بیت المال، و هیچ واکنش شما نمیبینید، نه از طرف مردم، نه از طرف دستگاه قضایی که ظاهرا مدعی استقلال هست. چرا آقای؟ شاید مردم موافق هستن، معتقد هستن که خب حق سید اولاد پیغمبر هست آقای خامنه ای و بقیه که به عنوان خمس و زکات چون این پولهایی رو بردارن و ببرن جاهایی که لازم هست. بفرمایید. جناب آقای چالنگی، من مطابق اون تجربه ای که در ایران بودم و کار روزنامه نگاری هم میکردم، تمام کار، البته رده پایین کارمندان رو نه، وابستگان به نظام جمهوری اسلامی از فرماندار و شهردارش بگیر تا نماینده مجلس و رئیس سپاه و رده های بالاتر، اینها وقتی وارد مسئولیت میشن و مسئولیت میگیرن، اولین کاری که میکنن اینه که اقدام میکنن به جمع‌آوری اطلاعات از مدیران قبلی و سعی میکنن همواره توی داشته باشن که بتونن دزدی های آینده خودشون رو بتونن توجیه کنن و کسی نتونه بهشون، به حریمشون نزدیک بشه.
شما دقت بفرمایید وقتی آقای احمدی نژاد رئیس جمهور اسلامی ایران شد، اولین کاری که کرد و بعدها معلوم شد گذاشتن شنود در همه جای ارکان اون مقامات بلندپایه بود که بتونه آتویی از اینها داشته باشه. اینها کاملا در هم تنیده هستند. شما دزدی من رو رسوا نکنید، من هم به شما کاری ندارم. بله، جمهوری اسلامی و ارکان جمهوری اسلامی و وابستگان به جمهوری اسلامی به شکل در هم تنیده کاملا به فسادهای همدیگه آگاه هستند. اینطور نیست که یک دستگاهی از فساد دستگاه دیگه بیخبر باشه، یک وابسته ای از فساد وابسته دیگری بی اطلاع باشه. اینها کاملا فرماندار میدونه شهردار از کجا دزدی میکنه، شهردار میدونه فرماندار از کجا دزدی میکنه و اینها یک همزیستی مسالمت آمیز رو در راه چپاول مردم ایران دارن با هم دیگه انجام میدن. جناب چالنگی، این در این همزیستی مسالمت آمیزی که آقای موحدی اشاره کرد، مردم چه نقشی دارن؟ یا سکوت مردم آیا به دلیل همزیستی هست یا ناشی از ترس یا چی هست آقای سفسری؟ چون در کمتر اگر یادتون باشه در زمان گذشته، یعنی شاید اون اول و اوائل واقعی سال 57 بود، یک مثالی در بین مردم، یه نقل قولی در بین مردم ایران رواج پیدا کرده بود که میگفتن یکی از سردمداران حکومت امریکا، حالا میگن مثل که جانسون بود، اومده بود ایران، موقع برگشتن پای هواپیما پرسیده بودن ازش که آقا شما این ملت ایران رو چجوری دیدید؟ گفته بودش که اون موقع جمعیت مثل که 30 میلیون بود. گفته بود 30 میلیون دوز که قشنگ دستاشون تو جیب همدیگه هستش هستن، به طور مسالمت آمیز در کنار هم دارن زندگی میکنن. این مثال رو کسانی میزدن که البته جانسون خبر از واقعه بعد از 57 نداشتن و اون سالهای اول در حال هوای دروغهای رهبران جمهوری اسلامی بودن. امروز میفهمیم ما که بلکه ملت ایران اولا قدرت و توانایی برخواستن در مقابل این چپاولگران رو نداره و شاید هم بخوایم بگیم میشه گفت انگیزه شو نداره، به این دلیل که شما وقتی که میبینید حتی روشنفکران جامعه ما، کسانی که قبلا، البته این یک تعریفی داره برای روشنفکر که متاسفانه ما امروز هر کسی که 4 تا کلام 4 تا کتاب از دیگران یا خونده باشه زود به اون انگ روشنفکری میزنیم و تن به فتواهاش میدیم. شما نگاه بکنید دوستانی که الان امروز دارن بابت این چپاولگری و عدم اعتراض مردم توجیهاتی رو میگن که نمیدونم اعتراض مدنی و نمیدونم از این صحبت ها، ولی شما نگاه میکنید در دنیای مدرن امروز برای هر کدوم از این کارها و حتی کوچکترین خلافی که توی جمهوری اسلامی میشه در دنیا، ملت اون کشور چنان بلند میشه، چنان اعتراض میکنه، چنان دولت رو به چارمیخ میکنه که اصلا شما تصور نمی کنی. ولی ملت ایران متاسفانه به نوعی ظلم پذیری رو در خودش پذیرفته. چگونه ممکن است؟ شما ببینید الان ایران به 4 استان فقط بند شده، 4 استان مرکزی، تهران، مشهد، خراسان در واقع از این ور اصفهان و منطقه نفخیز ما. بقیه جا شما برید نگاه بکنید ببینید که به چه روزی افتادن. چگونه ممکنه که یک ایرانی اینا رو ببینه و هیچ عکس العملی به خرج نده و هر کی به فکر خودش باشه؟ او این نشون بده اینه که این نظام تونسته. آقای سفسری اجازه بفرمایید،
اگر بگن که خیلی خوب ما در حال مبارزه با استکبار جهانی هستیم، داریم اسلام رو صادر میکنیم، انقلاب اسلامی رو صادر میکنیم، مورد محاصره آمریکا هستیم، عزت خودمون رو داریم حفظ میکنیم و و از این صحبت ها، همین چیزهایی که صبح تا شب پای منبرها میگن و گروهی هم از ملت یا امت همیشه در صحنه یا به قول ظریف حاج و واج در صحنه، اونا هم الله اکبر میگن، چه خواهید گفت؟ ببینید توجیهاتی که جمهوری اسلامی از روز ابتدایی که این حکومت به وجود اومد در مملکت ما و سایه ننگینش بر آب خاک ما افتاد، همیشه یک توجیه برای سکوت ملت وجود داشت، تا بوده که جنگ بین ایران و عراق بوده، بعد از اون مسائل بین المللی ما بوده، همه اینا نشان دهنده ضعف جمهوری اسلامی بود که تنها می توانست با ایجاد دغدغه در شهروندان خودش بتونه اینا رو ساکت نگه بداره، و اونایی هم که سرصدایی می کردن، اعتراض می کردن، خب الان دیگه آمارش و همین نقض حقوق بشر هزاران دفعه داره پخش میکنه و متاسفانه هم هیچ کدوم از اینا نه در سازمانهای جامعه بین المللی و نه در داخل کشور هیچ کدوم کارساز نبود. شما اخیرا نگاه کنید صحبتهای پزشک اطفال که مشاور آقای خامنه ای هست، این آقای ارزم بزرگتون که دکتر ولایتی، در رابطه با همین نقض حقوق بشر در ایران و مذاکرات چه صحبتی کردن؟ گفت ما اگر امروز تن بدیم به خواستهای جامعه جهانی، فردا میان یخه ما رو میگیرن برای نقض حقوق بشر. یعنی در واقع اینا میدونن که دارن چی کار میکنن، چه بلایی سر ملت دارن میارن و یکی از دغدغه‌هاشون همینه. توجه میفرمایید؟ بنابراین اینی که بخواد توجیه بکنه، عرض کردم همین توافق مذاکرات هسته‌ای برای تبعات بعدش در داخل کشور از الان مسئله سیاست خارجی ما و مداخلاتی که در کشورهای دیگه مثل یمن، عراق داریم انجام میدیم و مستمسک قرار میدن و ترس از حمله داعش و فردا عربستان باز هم میتونه یک عاملی برای سکوت مردم ایجاد بکنن. و تفسیر شما رو میشنویم آقای موحدی درباره اون چی که آقای سفسری گفت. آیا با اون چی که بفرمید؟ بله، جمهوری اسلامی همواره توجیهات خودش رو داره و سعی میکنه مردم رو در هر مقطعی قانع کنه که سکوت کنن و به قول جناب آقای صفدری در زمان جنگ گفتن که ما در حال جنگ هستیم، بعد از اون گفتن که ما در حال بازسازی هستیم، ساکت باشین، بعد گفتن در حال تحریم هستیم، الان هم که میگن در حال مذاکره هستیم و به نوعی دارن مردم رو هر روز به شکلی دعوت به سکوت میکنن، نه دعوت توأم با آرامش، دعوت توأم با تهدید و ایجاد رعب و وحشت. و به نظر من آنچه که بر سکوت مردم ایران بیشتر میتونه دامن بزنه و مجبور کنه مردم ایران را که ساکت باشن، نبود مطبوعات و رسانه های آزاد در ایرانه که مردم ایران بعد از اینکه کار از کار گذشت یا نهایتا در یک نقطه ای از ایران، مثلا یا در مجلس یا در یک روزنامه یک سرنخی از یک اختلاسی دادن، مردم متوجه میشن که چه اتفاقی افتاده. رسانه آزادی در ایران نداریم که بتونه این مسائل رو پیگیری کنه، مردم رو در جریان بگذاره. و خب آیا آقای موحدی، ببینید این نبودن روزنامه در ایران، بله آزادی بیان نیست، همه اینا درست و نقشش هم بسیار مهمه، اطلاع رسانی از طریق رسانه های آزاد، بله، اما بیش و پیش از روزنامه های آزاد، روزنامه ای که بهترین گزارش ها
واقعی ترین گزارش ها رو در حتی دیکتاتوری ها میدن. روزنامه سفره مردم هست، درست، روزنامه ای که روزانه مردم جلو خودشون میشه، روزنامه روزانه زندگی مردم هست. روزینامه نه روزینامه که به معنی که چیز به کار میبرن منفیش، کسی که در زندگی شخصیش میبینه شبکه پول نداره رخت عید بخره برای بچهش، سفرش هر روز کم رونقتر و بینونتر و رو میشه، خب دیگه میدونه غذایی چه خبر، میفهم. این سکوت رو حکومت به همراهی و همدلی و همراهی با اقتصاد مقاومتی چرا تعبیر نکنه؟ همونطوری که یکی از کارگزاران سرسپرده حکومت مثل آقای طیب نیا هم وزیر دارایی هر که هست، ایشون هم در درباره اقتصاد مقاومتی بسیار سخن گفتن و بسیاری دیگه از کارگزاران حکومت فقیه. بفرمایید. بله، شما در واقع همون مسئله رو بیان میکنید، فرمایشات شما مصداق بارز آن چیز که عیان است چه حاجت به بیان است، یعنی چیزی که روشن و مشخصه سفره مردم نشان میدهد و نیازی به روزنامه یا رسانه آزادی نیست و سفره مردم بیانگر واقعیت هایی هست که در جامعه ایران جاری هست. اما جام چالنگ گرامی، مردم ایران علاوه بر فشار اقتصادی تحت فشارهای شدید میلیتاریستی و نظامی و انتظامی و امنیتی جمهوری اسلامی قرار دارند. در چنین شرایطی مردم ایران، شما در جریان جنبش سبز شاهد بودید که فجایع جمهوری اسلامی به بار آورد. مردم ایران منتظر این نیستن که دستی از غیب براید و کاری بکند، مردم ایران متکی به خودشون هستن، اما دنبال فرصتی هستن که بتونن این اعتراضات خودشون رو، این نارضایتی خودشون رو بیان کنن و از هر فرصتی هم مردم ایران در این راستا استفاده میکنن و به نظر من ساکت نیستن. سکوت رو بر مردم ایران جمهوری اسلامی تحمیل کرده، میخواهد تحمیل کند، اما مردم ایران در هر مرحله راه برون رفتی برای شکستن این سکوت پیدا میکنند. آقای سفسری عزیز، ببینید موقعی که این آقای انتخابات بود، انتخابات ریاست جمهوری بود، بسیاری در داخل به جای خود در بیرون از ایران هم سینه چاک دادن برای این دایره بسته‌ای که جالب توجه هست، انتخاب بین بد و بدتر برای آقای حسن روحانی. آقای حسن روحانی هم بسیار وعده هایی دادن که چنین میکنن چنان، که البته ظاهرا بیشتر سرگرم مذاکرات اتمی. و در دوران همین آقای حسن روحانی هست که تعداد اعدام ها در ایران بیشتر شدیم. الان سازمان عفو بین الملل گزارشی رو که داده، برای اینکه منابع دقیق قابل اعتمادی نداشته از چین، اینه که در واقع چین رو به یک معنی در این گزارش کمرنگ میبینیم که همیشه بالا بود، و بعد ایران، الان ایران به اصطلاح با حذف چین تونسته عملا رکورد اول رو به دست بیاره در اعدام ها. آقای چالنگی، ما تنها ملتی هستیم در دنیا که به مساق اون مثالی که میگن از یک سوراخ ده بار که سهله هزار بار گزیده خواهیم شد. آیا انتخاب آقای روحانی و سینه چاک کردن برای زمان انتخابات برای این آقای روحانی همه مساق این مثاله که ما دوست داریم از یک سوراخی گزیده بشیم که تجربهش رو داشتیم و می دانستیم که باز هم در بر همان پاشنه خواهد چرخید؟ و این نشون دهنده این هستش که ملت ایران اصرار عجیبی دارد که بتواند
از راه صندوق‌های رأی نظر خودش رو به حکومت تحمیل بکنه، غافل از اینکه حکومت هم در یک بازی بالا دستر کسانی ها هر دفعه از چنته خودش بیرون میاره که به واقع میتوانن به راحتی ملت رو فریب بدن. چرا که این ملت، یعنی ما ایرانیان، هیچ وقت حافظه تاریخی نداشتیم. زمانی که آقای روحانی خواستن انتخاب بکنن، هیچ یک از مردم، این که میگن هیچ یک یعنی درصد اکثریت جامعه رو در نظر دارم، به سوابق نگاه نمی کنیم. همین امروز من به شما می نویسم اینجا، قول میدم چند سبای دیگر اگر آقای مرتضوی رو خواستن یک زمانی به عنوان کاندید نشون بدن و بقبولن به ملت، برای نظام کار مشکلی نخواهد. شما اینو قبول بکنید از من، چرا که شما میبینید در طول این سالها ما کسانی رو رفتیم پای صندوق، براش رأی دادیم و به همدیگه افتادیم و بین خدامون دعوامون شد که تو راست میگی، اون غلط میگه، من فلان، که نشون دادن که هیچ کدومشون به نفع ملت نمیخواستن کاری انجام بدن، بلکه همه هدف بقا و دوام حکومت بوده. اما اجازه بدین من از این فرصت استفاده کنم یک مطلب دیگه یا خدمت رو عرض بکنم در رابطه با فساد مالی که در جامعه امروز ایران اپیدمی شده و خیلی هم قبح شکسته و برای مردم دیگه سفسدی خیلی کوتاه، برای اینکه بله پرونده فساد شما مالی در قدیم کسانی که موی در آسیاب عم سپید کردن یادشونه، کسانی که سوار اتوبوس می شدن در جاده قدیم تهران، رد می شدن به ایستگاه باغ فردوس که می رسیدن، کمی پایین تر از اون یک جایی بود به نام ایستگاه از کجا آوردی. چرا؟ به خاطر اینکه یک ساختمونی اونجا بود که متعلق به رئیس شهربانی وقت بود که از پول رشوه و اینا اونجا رو گرفته و ساخته بود. یک همچین موردی در تمام ملت ایران تو ذهنشون رفته بود و با این طعنه ها نشون میدادن ما مخالفن. اما امروز شما نگاه میکنید که این همه چپاول دزدی میشه و هیچ کسی هم حتی به کنایه چیزی نمیتواند بگوید و یا نمیگوید. این اختلاف زمانی بین اون مردم قبل از واقعه 57 و امروز به نظر من خیلی جای بحث و تعمق. و سپاس آقای سفسری گرامی، آقای بیژن سفسری و آقای امینو وارد، با سپاس از شما. من هم سپاسگزارم جناب چالنگی عزیز و آقای سفسری گرامی. خوشحال شدم آقای مورد، با سپاس. امیدواریم فردا 13 به در روزی خوش داشته باشید. کسانی که بازپخش برنامه رو میبینن، امیدواریم روزی خوشی رو گذرونده باشن در یا ساعت خوشی رو تا این ساعت در بازپخش برنامه تفسیر خبر. در برنامه فردا شب تفسیر خبر آقای منصور اوسانلو درباره آخرین اخبار در عرصه کارگری ایران با ما خواهند بود. آقای یاسین اهوازی در مورد آنچه که در عرصه نقض حقوق بشر به ویژه در خوزستان روی داده با ما خواهند بود و آقای فرد صابری با من و شما خواهند بود و گزارشی درباره مسابقه تیم ملی فوتبال ایران، در صورت که در واقع تیم ملی مردانه، یعنی چون زنان ایرانی اجازه ندارن به دیدار تیم ملیشون برن، یعنی در تیم ملی بارها گفتم که نماینده همه ملت هست. فردا در این باره حتما صحبت خواهیم کرد. به پایان این شماره تفسیر خبر میرسیم با امید به فردایی بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان، آسماری، کوهساران دراک، الوند، کوه و زگرس و تابشان بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.